که این متاسفانه توی کشور ما، تو فرهنگ ما متاسفانه وجود داره. و از طرفی دوستان برای رسیدن به چیزهایی که تا حالا بهش نرسیدید باید یه سری کارهایی رو انجام بدید که تا حالا انجام ندادید. و آدمای موفق معمولا حاضرن کارهایی رو انجام بدن که آدمایی که موفق نیستن هیچ وقت حاضر نیستن اون کار رو انجام بدن. درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و چنل آرتیم یاش تریدر دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم که از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر من میبینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت آرامش و آسایش برخوردار باشید. و اگر احیانا دل مشغولی و نگرانی تو دلتون دارید، از خدای مهربون میخوام که در کوتاه‌ترین زمان ممکن این نعمت آرامش و آسایش رو به دلتون برگردونه، چرا که شما شایسته آرامش تو قلب و روحتون هستین که جان و روحتون بهش نیاز داره. با افزایش نوسانات ارزی و کاهش ارزش پولی و افزایش روزافزون تورم، داشتن کسب درآمد دلاری یکی از دغدغه‌های مهم بسیاری از افراد توی ایران و کشورهایی که از نظر ارزش پولی تو سطح پایین قرار دارن هستش. و کسب درآمد دلاری میتونه تنها راه حلی باشه که کمک بزرگی میکنه با این تورم و کاهش ارزش پولی دست و پنجه نرم بکنیم. و اما چطور میشه توی ایران، توی این شرایط تحریم و توی این نظام بانکی تحریم، چطور میشه کسب درآمد دلاری داشت؟ دو تا خبر خوب دارم و یه خبر بد. اول برسیم به خبر بد. خبر بد اینه که خب من تقریبا فکر کنم 4-5 ماه پیش یه ویدیو داخل یوتیوب گذاشتم و انواع روش‌های کسب درآمد دلاری رو به صورت خلاصه برای شما توضیح دادم. و خبر بد اینه که هر کدوم از اون روش‌های کسب درآمد دلاری نیاز به یک مهارت خاص داره که خب فرد خاص خودشو میخواد. لازمه که شما بری دوره‌اش ببینی، لازمه که یک مسیر آموزشی بلند مدت طولانی رو پشت سر بذاری و یا اینکه به یک سرمایه اولیه نیاز دارن. اما خبر خوب دوستان، اینجا رو خیلی با دقت گوش بدید. دلیل این که اکثر دوستان دنبال کسب درآمد دلاری هستن اینه که بتونن خب همونجوری که گفتیم تحریما رو دور بزنن و با تورم دست و پنجه نرم بکنن به طوری که افزایش قیمت دلار به نفعشون باشه، چرا که کسی که کسب درآمد دلاری داره افزایش قیمت دلار به نفعشه. اما این تنها دلیلش نیست. فرار از نظام کارمندی، یعنی به طوری که ما کار کنیم رئیس پولدار بشه، میتونه دلیل ارزشمندی باشه که همه ما رو به سمت کسب درآمد دلاری بکشونه. ببینید دوستان، تا زمانی که شما برای دیگران کار میکنی و توی نظام کارمندی مشغول هستی، شما همیشه از تورم عقبی، چرا که تو اون نظام ها تا زمانی که برای دیگران کار میکنی اون شخصی که پول به دست میاره رئیسه و پول اصلی رو رئیس به دست میاره. از طرفی تو نظام کارمندی زمان و مکان در اختیار شما نیست، چه بسا که خیلی از زمانهای شما توی ترافیک، تو مسیر رفت و برگشت به محل کارتون هدر میره. یا حتی اگر بخواید برید مسافرت، البته اگه بتونید، باید کلی درخواست مرخصی بکنید، حالا اگر قبول شود نشود و از این جور داستانا. اما توی کسب درآمد دلاری که اکثرا توی خونه با یه خط اینترنت و یه گوشه موبایل انجام میشه، زمان و مکان در اختیار خودتونه، خودتون رئیس خودتونید، آوال سر ندارید. حتی تو مسافرت هم میتونید با یه خط اینترنت و با یه موبایل کارتون رو پیش ببرید و درآمد دلاری داشته باشید. خب به خاطر همین خوبیای کسب درآمد دلاریه که ما خیلی همون به ایردراپ رو آوردیم که درآمد دلاری داشته باشیم. اما همونجور که تو اکثر ویدیوها گفتم، خب اهداف اصلی ایردراپ ها که دیگه نمیخوام خیلی در موردش صحبت بکنم، قبلا در مورد صحبت شده، یه ویدیویی هست که در این مورد مفصل در این مورد صحبت کردم، لینکش این بالا میذارم، خالی از لطف نیست که اون ویدیو رو ببینید. خب واقعا ماهیت اصلی ایردراپ ها جوریه که اون سودی که قراره که به شما بدن نسبت به زمانی که شما میذارید واقعا مرقوم به صرفه نیست. تازه اگر قرار بشه لیست بشه به شما سود خواهد داد. خب شما از بین هر
40 تا 50 تا شاید یه دونه یه سود خیلی خوب بده مثل نات کوین. خب نتیجه همستر رو هم دیدی دیگه، بعد 6 ماه چه اتفاقی افتاد. ما اون همه داخل همین پیج یوتیوب کلی صحبت کردیم، خب فیدبک های خیلی منفی گرفتیم و خیلی ها میگفتن که ما تا $1000 از این همستر نگیریم واقعا دست از سرش بر نمیداریم، که نتیجهش رو دیدی که در موردش خیلی صحبت نکنیم بهتره. اما اگه بخوایم منطقی فکر بکنیم، کدومی که از شما حاضرید حتی تو اون نظام کارمندی برای شرکتی کار کنید که این شرط رو برای شما بذاره که ما اگر به سود برسیم به شما در ماه حقوق میدهیم؟ یعنی برای شما شرط شروط بذاره. ایردراپ هم همینه، یه چیز 50-50 هستش، داره به شما میگه اگر من لیست بشم مقداری سکه به شما اهدا میکنم. تازه مبلغی که به شما تعلق میگیره بعد اون مدت نسبت به زمانی که شما میذارید واقعا مرقوم به صرفه نیست و بیشتر حالت فان داره، مخصوصا ایردراپ های از نوع تپ تو ارن استایل. حالا ایردراپ هایی که از نوع تست نت هستن یه مقدار خب وضعیت خیلی بهتری هستن که در آینده در موردش صحبت خواهیم کرد. اما خبر خوب دوم اینه که در کنار همه اون روش‌های کسب درآمد دلاری که داخل یک ویدیو براتون توضیح دادم، لینکش رو مجددا داخل توضیحات این پایین براتون قرار میدم، حتما اون ویدیو رو ببینید، که اکثر اون روش‌ها نیاز به یک مهارت خاص داشتن و یا یک سرمایه اولیه خیلی خوب نیاز داشتن، یا اینکه اونایی که واقعا مهارت خاصی نمیخوان و سرمایه خاصی نمیخوان واقعا گین و اینکام و درآمد خیلی خوبی برای شما نخواهند ساخت، مثل سایت های کلیکی و نگاه کردن ویدیو و یه سری بازی ها که شما با زمان خیلی زیادی صرف بکنید که تا بتونید یه مبلغی رو دریافت بکنید. در کنار همه این روش های کسب درآمد دلاری، خبر خوب اینه که یه سری روش های کسب درآمد دلاری توی خود فضای بلاک چین فراهم هستش که شما نه نیاز به مهارت خاصی داری نه نیاز به سرمایه خاصی داری، شما فقط با یه خط اینترنت و گوشی، حتی به لپتاپ هم نیاز نداری، میتونی تو این حوزه فعالیت بکنی بدون توجه به جنسیتت و اینکه حتی چند ساله‌ای، حتی اینکه در هر سطح از سواد هم باشی مهم نیست و میتونه فرصت خیلی خوبی برای کسب درآمد دلاری حتی هزاران دلار در ماه بهش دست پیدا بکنیم. مسیری که خودم تجربه کردم، در ویدیوهای آینده حتی نتایج اثبات برداشت رو هم برای شما خواهم گذاشت و در مورد این روش با هم دیگه خیلی بیشتر صحبت میکنیم. اما برای اینکه بتونید تو این فضا فعالیت بکنید، چون فضای فعالیت ما فضای خود بلاک چین هستش، فضایی است که ما میخوایم اونجا کسب درآمد دلاری داشته باشیم، نیازه که اطلاعات اولیه در مورد بلاک چین داشته باشید، بدونید که این فضا برای چی به وجود اومده، چه خواصی داره که انقدر داره فراگیر میشه و اینکه کلا با کیف پولها و صرافی‌ها آشنا بشید و یه سری اطلاعات اولیه در مورد دنیای کریپتوکارنسی داشته باشید که پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال توی این موضوع به شما میتونه خیلی کمک بکنه. لینکش رو این بالا قرار میدم، حتما با دقت یک سررسید بردارید، تمام مطالبی که داخل این پلیلیست هست، تمام ویدیوهایی که داخل این پلیلیست هست به دقت نگاه کنید، یادداشت کنید، مخصوصا اونایی که در مورد کیف پول و صرافی و انواع ارز دیجیتال، مخصوصا در مورد خود ماهیت بلاک چین که اصلا چه خواصی داره و چطوری داره کار میکنه، اینا میتونه خیلی برای شروع کار برای شما بسیار مفید باشه و شما نیاز دارید به این اطلاعات. پس اولین قدم اینه که شما با ماهیت دنیای ارز دیجیتال با کمک پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال آشنا بشید و منتظر ویدیوهای آموزشی بعدی بمونید. یه نکته خیلی مهم دوستان، موفقیت مالی نیاز به ذهن ثروتمند داره. با احترام به همه کارمندای عزیز کشور عزیزم، کارمندی یعنی ذهن فقیر داشتن، یعنی برای دیگران کار کردن و دیگران ثروتمند شدن. متاسفانه ما تو جامعه زندگی کردیم که از بچگی اینو تو مخمون فرو کردن، یعنی که برید درس بخونید نهایتاً کارمند بشید به یه جایی برسید، که این متاسفانه توی کشور ما، تو فرهنگ ما متاسفانه وجود داره. و از طرفی دوستان برای رسیدن به چیزهایی که تالا بهش نرسیدید باید یه سری کارهایی رو انجام بدید که تالا انجام ندادید. و آدمای موفق معمولا حاضرن کارهایی رو انجام بدن که آدمایی که موفق نیستن هیچ وقت حاضر نیستن اون کار رو انجام بدن.
اگه میخوای تو این چالش کسب درآمد دلاری با من همراه باشی، چنل رو سابسکرایب بکن، زنگوله رو روی آل بذار که با همدیگه بتونیم زندگیمون رو تغییر بدیم. و یادتون نره برای اینکه بتونیم زندگیمون رو تغییر بدیم اول باید خودمون رو تغییر